سلام میونگای من، حالتون چطوره؟ چند وقت پیش استوری گذاشته بودم گفته بودم هر سوالی راجع به نگهداری از گربه دارین ازم بپرسید که جواب بدم در قالب پست. بریم جوابا رو ببینیم. هزینه نگهداری یه بچه گربه ماهانه چقدره؟ بهترین غذا خشک هم بهش بدیم. بخواد بهترین غذا رو بخوره که اولین غذا از نظر من پیلزه، بعدش رویال پروپلن ان اندی، شنیدم غذای خیلی خوبیه. بخوای حالا قیمت مناسب‌تر ولی غذای با کیفیت بیای رده مثلا پایین‌تر، جوسرا میشه. به نظر من تاش جوسراست، یعنی پایین‌تر از جوسرا تا جایی که میشه ندید. میانگین میشه 1,500 فقط پول غذا خشکشه. تازه من دارم حدودا میگم این اول بگم که تمام صحبتایی که تو این پست میشه نظر شخصی خودمه و رنج قیمتا هم دارم حدودی میگم. پس ماهیانه از 1,500 حداقل شروع میشه. حالا تشویقی ها هست که تشویق دونه هر کدوم 200-300 تومنه. بستنی هست، بستنی هر کدوم اگه بخوای پکی بگیری 200-300 تومن. خاک با کیفیت از 100 به بالا. پوچ که میشه همون سوپ گربه 80 به بالا. حالا غذا خونگی اگه بخوای غذا خونگی بگیری 2 کیلو سینه بوقلمون با 1 کیلو سینه مرغ میشه 800 تومن. 800 و خورده ای خدا چرا اینا انقدر جیگرن. سلام، وقتتون بخیر. به بچه گربه ها به جز شیر مادر حتما باید شیر خشکم بدیم؟ بله، به مادرم باید بدیم که مادر هم شیرش غنیشه، هم ضعف نکنه، هم قوی بمونه، قوت داشته باشه برای شیر دادن و بچه‌ها هم دیگه از 20 روزگی به بعد من شیر خشک بهشون میدم که خیلی توپلی میشن. تمام ویتامینا تو اون شیر خشک هست، شیر خشک خوب. فولد بلو جفت بگیریم بهتره یا عقیمش کنیم؟ من هنوز نمیتونم نظر 100% راجع به گربه فولد بدم. تا فولد نباید با هم جفت بخورن هرگز. من گربه‌م یه دونه از سیبیلاش سفید و زخیم شده و برعکس تاب خورده، باید چیکار کنم؟ برعکس تاب خورده که اشکال نداره، ولی اگه یه دونه از سیبیلاش سفید و زخیم، اگه میخوای خانواده خوبی نصیبشون بشه قیمت رو شما هم یکم خوبتر بذارید. من قیمت رو همین میذارم، تغییر نمیکنه. خانواده خوبم خدا رو شکر همیشه نصیبشون شده، پارسال و امسال. راجع به این قیمت ها به این که بعد غذاست و غذا تر نمیخوره براش ضرره که همش غذا خوش میخوره، پروپلن بهش میدم. درد من با تامی همینه. تامی فقط غذا خوش میخوره، نرم هست، باید غذا خونگی بیشتر بخوره. به خاطر آبی که تو غذا خونگیه اینا باید هی آب بخورن به خاطر کلیه و مثانه‌شون. ولی پیشنهادی که میتونم بهتون بدم اینه که غذا تر رو مثلا روزانه در حد یه لقمه اگه میتونین کوچولو با دستتون بذارید تو دهنش. اگه نه که براش پوچ زیاد بگیرید، پوچی که آب داره اون آب پوچو بذارید بخوره. آب زیاد تو خونه بذارید، آب زیاد بخوره. کی گفته بود تو آب اگه کتریب بریزی بیشتر سمت آب میره که آب بخوره؟ نمیدونم، اینو امتحان نکردم. هزینه نگهداریشون با بهترین غذا و وسایل ماهی چقدر حدوداً؟ اولش که میارین گفتم ماهی خیلی زیاد ممکنه بشه چون اسکرچ هست، ظرف غذا هست، ظرف خاک هست، هزار تا این اسباب بازی‌های دیگه هست. اولش زیاده ولی به طور میانگین اگه این وسایل ثابت رو گرفتید بخوایم فقط هزینه غذاشون رو در نظر بگیریم و حالا ویتامینا و بستنی و چیزای دیگه از 1,500 شروع میشه حداقل. 2 در نظر بگیر شما. حالا واکسنش هم هست که 3 ماه اول هزینه واکسن هم داره. واجبه برای گربه‌مون دوست بیاریم. گربه من 4 ساعت در روز تنهاست، احساس تنهایی میکنه به نظرتون؟ گربه تعداد بالا واقعا یه چیز دیگه است نسبت به یه دونه. کلا اگه یکی باشه که باش بازی کنه یه گربه دیگه خیلی بهتره. سلام، من خیلی دوست دارم ازتون گربه بگیرم ولی از صبح سر کارم تا 5 و 6 بچه اذیت نمیشه اینجوری. از صبح تا 5 و 6 دیگه به نظرم خیلی زیاده. نه من کلا اوکی نیستم با این قضیه. اینکه در روز چقدر از وقتمون رو باید براش بذاریم، هم غذا و بهداشت و بازی. شما در روز تمام وقتتون باید برای گربه‌تون باشه. تو یوتیوب یه چیز داشتم میخوندم که نوشته بود بیشتر از غذا، که اکثرا فکر می‌کنن گربه‌ها صاحبشون رو بیشتر برای غذا میخوان که بیا بهمون غذا بده. بیشتر از غذا میدونین چی براش مهمه؟ اینکه باهاش بازی کنید، بهش محبت کنید. وقتی یه گربه رو خیابون میاریم خونه چطور یادش بدیم تو ظرف خاک کارشو انجام بده؟ غریزی نمیرن تو ظرف خاک. اصلا گربه‌ها برای اینکه دستشویی کنن تو خاکشون نیاز به تربیت ندارن. از 30 روزگی خودشون یاد میگیرن، بوی خاک رو حس میکنن و میرن اونجا دستشویی میکنن. یه چیزی بگم، گربه بیرونی که سلامته و میتونه بیرون زندگی کنه رو خونه نیارید. واقعا بهش ظلم میکنید. اون بیرون عادت کرده زندگی کنه با اون شرایط و اصلا خونه براش انگار زندانه. چرا صبح انقدر گربه‌م دستامو لیس میزنه؟ به خاطر علاقه شونه، هم به خاطر اون غریزه شکارشونه. خیلی سخت نگهداری از گربه ها. مامان دونات رو همیشه میبینم یا شما رو دوست دارم مامانشم. خیلی بچه‌هاتون آروم و مهربونن. نگهداری ازش سخت نیست. نه. چنگ نمیگیرن سمت چشما؟
نه دیگه، اگه شما وحشی بازی در نیارید اونم وحشی بازی در نمیاره. بیرون خاک جیش میکنن، بعضی اوقات ممکنه اگه لج کنن. برای من اتفاق نیفتاده ولی بعضی از دوستام شنیدم هر وسیله‌ای مثل رومیزی و اینا باشه نمیندازن، بعضیاشون میندازن بعضیاشون نه. کدوم ظرف غذا و خاک بهتره؟ ظرف غذا حتما استیلی باشه بهتره تا پلاستیکی. من خودم ظرف خاکی که سقف نداره رو بیشتر میپسندم. غذای خوب به جز رویال گفتم. ایرانی که هرگز سمتش نرید اصلا سمتش نرید. غذای ترکیه‌ای هم که حالا برندش خودتون میدونید، رفلکس، من اصلا توصیه نمیکنم. به سختی نگهداری از گربه رو بگید، چون معمولا بیشتر پرورش‌دهنده از سختی نمیگن، اکثرا فقط خوبی میگن که بتونن بفروشن. یک جنبندی اگه بخوام بکنم، تا وقتی که شما واقعا عاشق باشید، وقتی عاشق یه چیزی هستی چجوری همه سختیاشو به جون میخری. اینم همینه، گربه هم همینه. هر چیزی سختی خودشو داره. یهو میبینی مریض میشه و ببری دامپزشکی، یهو میبینی یه مشکلی داره خدای نکرده هزینه‌های بالاش هست. ولی اگه شما عاشق باشید تمام این هزینه‌ها، تمام این زحمت‌ها و سختی‌ها رو به جون میخرید، چون اصلا دیگه براتون مهم نیست. براتون فقط مهمه که این بچه سالم و خوشحال و شاد کنار شما داره زندگی میکنه. خب پس اینکه گربه نگهداری گربه سخته یا نه فقط به دید شما بستگی داره ازش. از نظر من اصلا سخت نیست. من 100 بار دیگه هم به دنیا بیام گربه دارم. تا اگه تواناییش و شرایطش رو داشتم واقعا تعدادش هم از این بیشتر میکردم. ولی از نظر یکی دیگه ممکن اصلا حوصله نداشته باشه، حوصله نگهداری گربه نداشته باشه. پس این فقط به خودتون بستگی داره. مرسی که تا اینجا با من بودید و جواب سوالا رو شنیدید. اگه سوالی بود بازم تو کامنت بهم بگید. این پست رو سیو داشته باشید، هر موقع خواستید گربه بیارید نگاه کنید دوباره. برای دوستاتون که میخوان گربه بیارن حتما بفرستید.